اگه تو هم در طی زندگیت با یه آدم خودشیفته در ارتباط بودی، اون آدمی که بهش وابسته شدی، بهش احساسات شدید داشتی، روش حساب کردی، به نظرت خیلی توانمند اومده، با اعتماد به نفس اومده، اما در کنارش سمی‌ترین نوع ارتباط رو تجربه کردی، احساساتت از کنترلت خارج شده، ریاکشن های شدید دیوانه‌وار نشون میدی و این باعث ضعف تو شده و داری قطره قطره آب میشی. این ویدیو مخصوص خودته. بذارید بهتون در مورد چگونگی رفتار کردن با افراد خودشیفته بگم و اینکه چی درون این آدم‌ها میگذره و چطور میتونن خطرناک باشن برای شما و شما چطور میتونید در برابر این خطرات از خودتون دفاع کنید. آدمای خودشیفته تا وقتی با شما خوب هستن، تا وقتی بهتون اعتبار میدن و ازتون حمایت میکنن و تا وقتی ازتون تعریف میکنن و همه کار میکنن که شما هنوز زیر چتر ناآگاهی از شخصیت واقعی این افراد باشید. ناآگاه باشید که این یه فرد خودشیفته هست و تمام این رفتارهاش یک ماسکه برای اینکه ضعف‌ها و سیاهی‌های درون خودش رو بپوشونن. این افراد ممکنه خیلی راحت بتونن دیگران رو گول بزنن، خصوصا در وهله اول و خصوصا تا وقتی اون فرد آگاه نشده و چهره واقعی این فرد رو نشناخته و به راحتی میتونن یه ماسک بزنن مطابق با اون چیزی که شما دنبالش میگردید. یعنی اگر یه خودشیفته بخواد شما رو تحت تاثیر خودش قرار بده، با یه روی خیلی خوب و قابل اعتماد و با یه ظاهر خیلی پسندیده و استاندارد جلوی شما خودش رو نشون میده. بعد با شما صمیمی میشه، اعتمادتون رو جلب میکنه، وارد حریم خصوصی زندگی شما میشه و به هر شکلی با بمباران عشقی کردن، با خدمات زیاده از حد دادن، با تعریف و تمجید و حمایت‌های روحی روانی از شما کردن، کاری میکنه که شما توی ذهنتون ازش یک الهه بسازید و اونجاست که اون آدم از نظر روانی شما رو به دست آورده و در حقیقت احساس میکنه که شما تحت کنترلش هستین. در عین حال که شما رو نگه میداره، میره دنبال این که امپراتوریشو بزرگ کنه و آدم‌های بیشتری رو جذب خودش بکنه و از اونجاست که میگن افراد خودشیفته معمولاً افراد متحدی نیستن، حتی توی روابط عاشقانه‌شون، چون به یکی قانع نیستن. چرا به یکی قانع نیستن؟ چون حفره درونیشون بزرگتر از اینه که با یکی یا چند نفر یا یه روابط استاندارد و معمول آدمای دیگه این حفره پر بشه و به اغنا برسن. اونا یه حفره خیلی تاریک، عمیق و بزرگ در درونشون دارن که ممکن از یه گذشته ناامن براشون بیاد، از خیانت اطرافیان، از رد شدن توسط پدر و مادر و عزیزترین کسانشون و یا از دست دادن یک فرد حامی بیاد. و این آدم‌ها احساس میکنن که دنیا محیط ناامنیه و آدم‌ها امن نیستن و چه نتیجه گیری میکنن؟ میگن که دنیا یه رینگ مبارزه است که هر کی میخواد یه مشت بزنه و تو باید همیشه آماده باشی هر لحظه که مشت نخوری و باید یاد بگیری که چطور اینا رو بزنی و از خودت دفاع کنی که آسیب نبینی. لذا کم کم اون چیزی که از دنیا برداشت کردن رو برای دفاع کردن ازش توی این سناریوی تخیلی آماده میشن و چه کار میکنن؟ همیشه به دیدی به شما و دیگران نگاه میکنن که هر لحظه ممکنه از این آدمه یه دیو بیرون بیاد و من باید برای برخورد با این آدمه آماده باشم. اما چطور این کار میکنن؟ وقتی شما هنوز بهونه‌ای بهش ندادین، وقتی هنوز دوست خوبش هستید، این آدم چون منتظر شما یه روزی تبدیل به اون آدم بده بشین، شروع میکنه از شما مدرک جمع کردن، صدا ضبط میکنه، فیلم ضبط میکنه، بهت نزدیک میشه که رازهاتو بتونه به دست بیاره که بعداً علیه تو اگه بهش حمله کردی استفاده کنه، نقاط ضعفتو پیدا کنه، ترس‌هاتو پیدا کنه و به هر حال اطلاعاتی جمع آوری میکنه و به افرادی دسترسی پیدا میکنه و کارهایی میکنه که دیگه یک پرونده کامل توی ذهنش و توی زندگیش از شما داشته باشه و به این نتیجه برسه که این آدم هیچ وقت نمیتونه به من آسیب بزنه، چون اگه بزنه من این کارت‌ها رو میکنم و اینو همیشه نگه میداره برای روزی که شما بخواید از این زنجیر اسارت این آدم یا ناآگاهی که این آدم برای شما به وجود آورده بخواید خودتون رو رها کنید. اونجاست که از این کارت‌ها استفاده میکنه، میذاره رو میز و شما رو غافلگیر میکنه. در حقیقت چهره واقعی یک فرد خودشیفته انقدر وحشتناک و سیاه و خشن و بیرحم هست که شاید هیچ وقت دلتون نخواد این چهره رو ببینید. و اینکه یکی از سمی‌ترین گروه‌ها، اگر نگیم سمی‌ترین گروه،
از افراد هستن توی ارتباطات، به خاطر اینکه این افراد شما رو از 100 مطلق به منفی 100 مطلق میرسونن. یعنی از یه فرد 100% مطمئن برای شما تبدیل میشن به یه فرد بسیار بسیار خطرناک و این چیزیه که ممکنه سالها شما رو درگیر کنه اگه واقعا توی این بازی رفته باشی و این شوکی که ازش دیدید و آسیبی که میخورید خیلی بزرگ خواهد بود. چون این آدم‌ها وقتی احساس کنن که شما روی واقعیشون رو شناختین و دیگه بهشون اون بها و اعتبار و اعتماد سابق رو نمیدید، انقدر به نظر شما بزرگ نیستن، اونجاست که احساس میکنن این جایگاه رو از دست دادن و دیگه نمیتونن از شما تغذیه کنن. اما چه تغذیه‌ای؟ همون چیزی که تو زندگیشون همیشه کم داشتن، همون چیزی که دنبالشن و وقت و انرژی و پولشون رو میذارن. انرژی شما، اعتماد شما، محبت شما، معرفت شما، هر آنچه که برای عزت نفسشون به عنوان کردیت احتیاج دارن. و این افراد انقدر به این قضیه اهمیت میدن که کاملا سیری ناپذیرن نسبت بهش، چون همونجور که گفتم یه عقده است، یه نیاز نیست و عقده یه چاله‌ایه که هیچ وقت پر نمیشه، نه از طریق شما نه هیچ فرد دیگه‌ای برای این آدم. و اما اگر که شما بفهمید این رو و نخواهید با این آدم نزدیک باشید، دوست باشید، همسر باشید، عشق باشید یا هر چیز دیگه‌ای، هر رابطه دیگه‌ای که تا الان داشتید و ازش فاصله بگیرید، اون آدم شروع میکنه به عکس العمل شدید نشون دادن. چون شما اون از اون برج عاجی که برای خودتون ساختین انداختینش پایین دیگه تو ذهن خودش و اون هم حق میده که شما رو از یه برجی بندازه پایین. یعنی تمام آسیب‌هایی که میتونه به شما بزنه رو یه جا به شما خواهد زد. و من باید چی کار بکنم؟ این خیلی ترسناک به نظر میاد. حالا من به اشتباه وارد رابطه با این آدم شدم، این آدم وجه خیلی خوبی رو از خودش به من نشون داده، ولی به مرور فهمیدم که این آدم اونی که من فکر میکردم نیست و حالا باید چی کار کنم که این آدم به من آسیب نزنه. ببینید، آدم‌های خودشیفته به شدت به کنترل کردن معتادن به اینکه شما رو خوب بشناسن و از طریق این شناخت ابزاری پیدا کنن که بتونن در مواقع و اختلاف‌های مختلف بدونن چی کار کنن که شما چی کار بکنید که بعد بتونن با پیش‌بینی کردن شما کنترلتون بکنن. دو، اینکه بدونن چطوری شما رو به اون حد از آشفتگی روانی و دیوونگی برسونن که بعداً اگر آسیبی بهتون زدن عذاب وجدان نداشته باشن یا بتونن بگن فلانی این کار کرد و خودشون رو توجیه کنن در برابر دیگران که چی باعث شد این کارا رو بکنن. و این بازی روانی که این افراد خیلی توش مهارت دارن، یعنی همه زندگیشون رو گذاشتن که این بازی‌ها رو یاد بگیرن. اما چه کار باید بکنید؟ بهشون این بهونه رو ندید. وقتی شما آگاه میشید و میدونید که چقدر درون شما مثبت، خوبه، چقدر پر از نور بوده براش، چقدر پر از عشق بوده و داشتی این رو در جای نامناسبی سرمایه‌گذاری می‌کردی، یه چاهی که انتها نداره، اون موقع شما نگاهتون دیگه به این فرد یه فرد بالا و بزرگ و الهه نیست. شما این آدم رو یه آدمی می‌بینید در اوج پستی، بدبختی، آشفتگی‌های روانی، نیاز، در اوج دست و پا زدن و تلاش کردن برای تایید شدن و دیده شدن توسط دیگران که یه نفر بهش یه اعتباری بده، یه کردیتی بده، یه نفر واقعاً و عمیقاً دوستش داشته باشه، یه نفر بپذیرتش و بشه آدم امن زندگی. چون که احساس میکنه واقعا دوست داشتنی نیست و باید با این بازی کردن این احساس رو به دست بیاره و تنها حسی که نسبت بهش پیدا میکنی احساس ترحمه، چون میدونید که چه بازیایی میکنه، قراره چه بازیایی بکنه و دستش برای شما رود شده. پس دیگه نمیتونه شما رو سورپرایز کنه، نمیتونه به اون نتایجی که دلش میخواد از اون روش‌ها برسه. ممکنه نیش‌هایی بزنه، ممکنه دنده‌هایی بده، ممکنه رفتارهایی بکنه برای اینکه تو رو آشفته بکنه. اما وقتی کوتاه باش صحبت میکنی، اگر زمانی بهش اختصاص ندی، دیگه بهونه دستش نمیدی برای اینکه به تو حمله بکنه یا از اون حرفت یه آتویی بگیره. و وقتی که آروم آروم فاصله میگیری از این آدمه، انرژی براش نمیذارید، بلکه اون انرژی و وقتتون رو صرف آدمهای سالم، مثبت و پر از عشق و حمایت کننده میذارید، این آدم خلع سلاح میشه. وقتی ببینه که تیرش به سنگ میخوره، وقتی ببینه که
کارایی که میکنه شما رو آشفته نمیکنه و شما منتظر این رفتار هستید و بلدید که چطور باش رفتار کنید و اصلا براتون مهم نیست که اون آدم چی داره میگه یا چطوره داره فکر میکنه یا چه حرفایی میزنه یا چه رفتارهایی میکنه. اون آدم رو شما خلع اصلاح کردید و این بزرگترین قدرت شماست. کنترل کردن احساسات و ریاکشن هاتون به رفتار این آدم بزرگترین نقطه قوت شما و برد شما تو این بازیه که فقط و فقط در ذهن اونه ها و شما اصلا بازی ندارید، ولی اجازه نمیدید که توسط افراد خودشیفته بازی بخورید یا اینکه به اون آدم ها اجازه بدید که بخوان به شما آسیب بزنن. حرف اینجاست و زمانی که شما این کار رو بکنی، شما در مرحله دوم چه این کار رو بکنید چه این کار رو نکنید، چون اینها در واقع در درونشون بسیار بی‌رحم هستن و بسیار خشم دارن، روزی بالاخره کم یا زیاد این خشم رو نثار شما هم میکنن. نه تنها شما که نثار هر کدوم از اطرافیانشون در زمان نزدیک یا دور خواهند کرد. و در نهایت اگر به این آدم ها نگاه کنید، این آدم ها بسیار تنها هستن و خودشون هم خوب این رو میدونن و ازش عذاب میکشن و نمیدونن چجوری درستش بکنن. و این تنهایی روز به روز به خاطر این بی‌اعتمادی و این خشم و کینه‌ای که به اطرافیان میدن براشون بیشتر هم میشه. پس شما فقط لازمه که این آدم ها رو محروم کنید از انرژی های مثبت خودتون، از عشق خودتون و اصلا لازم نیست این رو داد بزنید، لازم نیست انتقام بگیرید. بزرگترین انتقامتون باید نبودن شما باشه. اگه واقعا دوستش داشتی، اگه ازش حمایت کردی و بهش کردیت دادی، گرفتن همه اون چیزی که اون تشنش بوده و گرفتن چیزی که بهش نیاز داشته و گرفتن اون چیز از این آدم در صورتی که شما داشتید خالصانه و نامحدود و بی‌توقع بهش عشق میدادین، بیشترین انتقام بر اون آدم. و اینو از من بشنوید که هیچ کاری بیشتر از این نمیتونه اون آدم‌ها رو ناراحت کنه، حتی اگر در ظاهر نشون نمیدن، چون بازیگرای خوبی هستن برای پنهان کردن احساسات و ریاکشن‌های خودشون، چون همه رو مثل خودشون میبینن دیگه و ممکنه نشون بدن که من خوب و خوش و بی مشکل هستم. و در حقیقت تمام اون احساساتی که از این آدم ها میبینید، احساسی که تمام عمرشون از اطرافیان و دنیا گرفتن و همین یه جمله رو که بدونید به اون آرامشه میرسی و دیگه نیازی نداره انتقام بگیری که این چقدر خودش درونش مسمومه که حالا 1% داره روی شما بالا میاره و نشون میده که از درون چقدر این آشفته است که نیاز داره به آشفته کردن دیگران برای اینکه به این لحظه برسه که اعضای به جماعت عروسیه، برای اینکه احساس کنه که خب همه مثل منن و این یه مقداری آتیش درونشون آروم کنه. و بهتر این آدما رو با خودشون و طبیعت خودشون رها کنید. اجازه بدین این آدما خودشون از خودشون با همین رفتار و کردار و داستان‌های تخیلی ذهنشون انتقام بگیرن. و دیریازو این آدما از طرف آدم‌های دیگه آسیب می‌بینن و با امثال خودشون برخورد خواهند کرد و اصلا نیازی نیست شما وقت و انرژی و احساس عزیزتون رو صرف چنین آدم‌هایی بکنید. و واقعا نیازی نیست که فکر کنید که چه کار باید با این آدم‌ها بکنید. حتی 1 دقیقه فکر کردن به این آدم‌ها هم برد اونها هست و باخت شماست. بذارید نظرات و افکار و خشمای خودشو داشته باشه. از این آدم‌ها عبور کنید و مسئولیتشو بپذیرید. چجوری؟ بگید من یه زمانی در مورد آدم اشتباه می‌کردم، فکر می‌کردم اینه و به خاطر این اشتباه هم احتمالاً آسیب‌های کم و زیادی خوردم و می‌خورم. ولی با این آموزش‌ها، با این رفتارها حداقل میتونم تضمین کنم که کمترین آسیب رو از این آدم می‌خورم و بیشترش نمی‌کنم و کافیه فقط به مسیرتون ادامه بدید و هر چقدر که زودتر این آدم‌ها رو از حوزه آگاهی و اهمیت خودتون خارج بکنید، شما کمتر آسیب می‌بینید و زودتر از دست احساسات بدتون نسبت به این آدم‌ها خلاص میشین. خیلی ممنون که به صحبت‌های من گوش دادید. واجب بود که این کلیپ رو ضبط کنم براتون، چون میدونم خیلی دارن از این قضیه رنج میبرن و میدونم که به خیلیا کمک میکنم که بتونن حال خودشون رو در کنار این آدم‌ها خوب کنن، چون گاهی وقتا این آدم‌ها قابل هضم نیستن. براتون بهترینا رو آرزو میکنم. توی ویدیو همراه من باشید و سابسکرایب کردن این ویدیو رو فراموش نکنید.